बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर देहात چون باشه در یک ویدیوی قبلی ما در خدمت شما درباره که خداوند متعال ما را بیهوده یا عبث یا فالتو خلق نکرده و ما باید ریسرچ کنی که ما برای چیز در این دنیا آمده و برای خاو یا برای چریدن مانند یک حیوانات فقط درباره شکم کو فکر کنی آیا ما برای ذیک است فقط پیدا شده. بعد تو کنی که امروز مولا علی علیه السلام درباره هدف خلقت انسان از یک انگل بسیار عجیب چی میفرماید که ما باز برایش باید فکر کنی، باز باید برایش توجه کنی، باز باید بری که علما دیسکشن کنی و علما دیسکشن هم کده تفاسیر که باید بخوانی، تفاسیری که نجم البلاغه تفسیر کده. امام صادق علیه السلام شی سوال کرد انه سئل لما خلق الله الخلق. یا ابن رسول الله چرا خدا ما رو خلق کرده؟ فقال ان الله تبارك وتعالى لم يخلق خلقه عبثا ولم يتركهم سدى. حضرت امام صادق علیه السلام فرمود که خداوند بدون دلیل که مردم را خلق نکرده، بدون دلیل از این دنیا که سرایی نکرده. یعنی اصل خلقت که بدون یگو هدف نیه، هدف که امی ترایی کده باشه بس در حال خودش که ایله کده باشه ایتر که نیه. باز امیر المؤمنین علیه السلام واقعا چقدر عجیب امی سوال را که مو درباره خلقت که پیدا شده و خداوند متعال اهدافی که داره، یکی از اهداف چی است که فما خلقت لیشغلنی اکل الطیبات. آیا ما فقط واقعا برای که پیدا شدم که در این دنیا سرگرم باشم و لذیذ که غذاها بخورم و بس صبح شو که کنم اینتر بیتفم کالبهیمة المربوطه همها علفها. مانند چارپایان که واقعا هم و غم شی است که شکم خسیر کنه، صبح که بیدار میشه که تا که مالک شبای او را علف بده و او بر دمزی زندگی اختیار کنه. آیا انسان ها هم میترسته؟ امام علی میگه نه، اینطور نیست. او المرسله شغلها تقممها تقترش من اعلافها وتلهو اما يراد بها. مثلا ما مثل واقعا یک حیوان در یک زمینی که چمندی است در اونجا ریهاشون و در غمزی باشون دیده گو را یا گوسفند را یا بوز را دیگو چراگاه کسته بیل و سوپ تا شاور کسته چریده مور کسته. این در فکری از است که شکم کسته پر کنه و از آینده از خود هیچ خبر نیه که آینده از ما چی میشه، یا ما طرف خدا مورم نمورم، این دنیا برای چی کسته پیدا شده. آیا مر تو خیلی ما خداوند متعال برای ذی کسته خلق کرده؟ آیا تو خیلی مر خدا بیهوده کسته خلق کرده؟ آیا مر تو بوازی کسته گرفته؟ آیا مثلا قسمانمو رسی گمراهی را کسته گمراهی رو ما به دست بگیریم کسته که ما هم تر بس در دنیا هم دوم دغم شیش نشنم، یا در راه سرگردانی قدم کسته بگذارم که در دنیا هم دوم سرگردان هستم از خود که هدف کسته ندارم. اگر گفت ایتر بود بس واقعا انسان و حیوان کسته چی فرق داره؟ حیوانم دنبال شکم خواسته، حیوانم دنبال شهوت خو هسته، یک محل را انتخاب مونه مورمونجی کسته مخره و زمونجی کسته خاو مونه کسته و تمام شد و کسته یک زمان کسته حیوان رفته کسته، در حال که مو انسان ها از حیوانات کسته بسیار کسته افضل هسته. بل چی مگه آخریش جواب میده بل خلقهم لاظهار قدرته. پروردگار عالم انسان ها را خلق کرد که تا اظهار قدرت خو کنه که بجز خداوند متعال در دنیا کس قدرت نداره. و از دانی من واقعا خو ان الله على كل شيء قدیر. از این حدیث دو حدیث که امام صادق سوال مونه و مو امام علی علیه السلام مو قدرت نمایی خداوند متعال را که بیان مونه معنیش می است که اول خو خدا میخواد قدرت قرآنی شو بیده در بریزی کائنات بسیار وسیع. دویم دیگه واقعا یک هدف داره پروردگار عالم. مو عبث که خلق نشدیم و روایات را کنار به کنار که بیلی معنیش است که مو امدی برای یزی که طرف پروردگار عالم سفر کنی، دوباره طرف خداوند متعال بوری. وقتی که انسان هدفش قدر وسیع است که طرف خدای لا یزل
که بوره، یعنی خدایی که همیشه بوده، همیشه هسته و همیشه نه طرف یزو که میخوای سفر کنی در ریزه ریزه چیزهای دنیا، در رنگارنگی دنیا خود چطور که با بازی داده میتونی ما خود خو به هر حال امی جمله ای که مو باید در دنیا خود که بازی ندی این بسیار جمله گرنگ است دمنی وجود انسان ایره پیاده کدو بسیار بسیار کسته مشکل است، بسیار مشکل است که انسان قد عمق جان خو قد گهرایی وجود خو این چیز را درک کنه که ما بریز دنیا مثلا نمادم که دمزی دنیا ما دنیا بسیار ارزشمند جای هست به خاطر از اینکه یک پول است که مو برسیده به طرف خدا، یک امتحانی حال است که مو اینجا پیپر پر کنی بوری به طرف پروردگار عالم و او مقاماتی را که اولیاء الله کسته رسیده مو در اونجا کسته برسی. این هدف از نگاه عرفا علمی است و انسان در اطراف زندگی خود که توق منه واقعا عزیزانی من برادرانی من واقعا دنیا در غفلت کسته مبتلا است، دنیا در غفلت مبتلا است و انسان ها در غفلت مبتلا است از هدف اصلی خود رو گردان شده رنگارنگی دنیا را اصلی دنیا کسته خیال کرده. البته معنیش این نیست که شما مثلا بگین که علم دنیا را لبیدی برید کو زندگی کنی در غار زندگی کنی، نه، انسان دمی دنیا شیشته از این نعمات دنیا استفاده کرده انسان آخرت را که فراموش نکنه و او ملاقات آخری را که موقت خدا ملاقات کنی اون را که فراموش نکنه. هدف زندگی انسان این نیست. پروردگار عالم مر توفیق بده که مو هدف زندگی خود را بفهمیم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.